سلام به بچهای فراد چنل، امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. تو این برنامه میخوام در مورد تفاوت ایران و ترکیه صحبت کنم. اون روزی که من پا گذاشتم توی ترکیه، از اولین روزهای سفرم چیزایی که تو ذهنم بود و خاطراتی که تو ذهنم هست رو براتون تعریف بکنم که این تفاوت بین ایران و ترکیه رو بهتر متوجه بشین. چیزهای خیلی جالبی هست که به ذهنم رسیده که براتون میخوام تو این برنامه تعریف کنم. حتما من رو لایک کنید، سابسکرایب کنید اگر کانال من رو سابسکرایب نکردین و اون دکمه زنگوله خطدار کنار سابسکرایب رو حتما بزنید که بتونید ویدیوهای من رو که جدید میذارم متوجه بشید و تماشا کنید. یادمه که من خب زمینی اومدم ترکیه و روزی که وارد خاک ترکیه شدم برای اولین بار حدود 5 سال پیش، خب خیلی توی فضای سرسبز جاده، اون مسیر آسفالت خیلی ترتمیز، خطکشی‌های مرتب و داشتم فکر میکردم که چقدر این کشور سرسبزه، برعکس ایران که تو جاده‌هاش که میری، از تهران که میای به سمت قم و شیراز و اینا اصلا سرسبزی ما تو جاده نمیبینیم. ترکیه سراسر سرسبز بود و بارونی که میومد تو مسیر همه چی اصلا باحال بود، واسه من خیلی جذابیت داشت. اولین چیزی که به ذهن من رسید بعد از اینکه ما به شهر آنکارا رسیدیم، اتوبوسمون رو عوض کردیم که بیایم به سمت شهر استانبول، این بود که خب اتوبوس‌ها چقدر ترتمیز و مرتبن و خیلی جالب بود برام که عین هواپیما مهماندار دارن، میان پذیرایی میکنن، چای میدن، نسکافه میدن، کیک میدن، نوشابه میدن، هر چیزی که دلت بخواد میتونی انتخاب کنی. میاد دقیقاً یه چرخیه میذاره وسایلش رو روی اون چرخ و توی اتوبوس حرکت میده، دستکش یک بار مصرف دستش میکنه، لیوان یک بار مصرف پلاستیکی و کاغذی آماده داره، لیوان پلاستیکی رو میذاره برای نوشابه و آب میوه و لیوان کاغذی رو میذاره برای قهوه و چایی که چیز داغ توش میریزن سرطانزا نباشه. خب من همیشه فیوریتم اینه که انتخاب کنم نسکافه با کیک و خب ما ایرانی ها حالا معمولا اینطوریم که همه چی رو ور می‌داریم، یعنی من کیک برداشتم، نمیدونم بیسکویت برداشتم، پس همه چی برداشتم گذاشتم کنار، گفتم تو مسیر دوباره گشتم میشه اینو بخورم. پولش رو قبلا گرفتن از ما دیگه، به هر حال میتونیم انتخاب کنیم، یعنی هر اندازه که بخوایم میتونیم برداریم. ولی همه در حد همین که مثلا یه دونه کیک بردارم با چای بودن دیگه، من شیکمو بیشتر از همه چی رو برداشتم تست کنم. و خب برام هم جالب بود ببینم مثلا کیک‌های ترکی چه مزه‌ای میده، بیسکویتاشون چه شکلیه. از همه چی روز اول برداشتم و بعد دیدم که یه چیزی میارن به نام کلونیا میریزن تو دستت که الکلی بشه، ترتمیز بشه دستت. بودم خدایا اتوبوسای ایران میرفتیم یارو کفش شاید تو جوراب در می آورد، خفه میشدیم تو مسیر، یکی بچهش گریه میکرد، یکی نمیدونم سیگار یواشکی تو اتوبوس میکشید. خدایا چقدر خوبه اتوبوسای اینجا. با شرکت کامیل کوچ هم داشتیم می اومدیم به سمت استانبول و خب بلیتش یادمه که اون موقع از آنکارا به استانبول حدود 80 لیر بود. خب اینترنت هم داشت، اتوبوس اینترنت داشت، میتونستی که از وای فای اتوبوس استفاده کنی برای اینکه کاراتو انجام بدی. بعد جلوی هر صندلی مانیتور بود، میتونستی فیلم انتخاب کنی، بازی انتخاب کنی، سرتو خلاصه گرم کنی تا به مقصد برسی. ولی من انقدر جاده و خیابونا و آدما و ماشینا روز اول برام جذابیت داشت که کلا محو این سرسبزی و جاده بودم. خیلی برام جالب بود که چقدر قشنگ آسفالت کردن. تو ایران من یادمه وقتی با ماشین میرفتم این ور اونور همیشه بعد از 1 سال 6 ماه جلوبندی ماشین رو میبردیم میدادیم تعمیر کنم، ولی اینجا اینجوری نبود و اتوبوس چقدر خوب و
با سرعت مطمئنه حرکت میکرد. یعنی من ندیدم اتوبوس مثلا بیشتر از 90 تا 110 تا بره. اما ایران من یادم یه بار اتوبوس سوار شدیم از شمال بیایم تهران، رفته بودیم یه کاری تو شمال انجام بدیم، برگشتن به سمت تهران برفم میومد، راننده اتوبوس یه پسر جوون بود، چنان با سرعت میومد من چند بار تو مسیر گفتم که 100% ما میمیریم، انقدر این بد میومد. و یکی دو نفر نزدیک بود تصادف بکنه که دیگه من صدام در اومد، گفتم چه وضع رانندگیه، چرا اینجوری میری؟ اما توی اتوبوس‌های ترکیه اصلا این گونه نیست، آب تو دل آدم تکون نمیخوره، انقدر ریلکس و آروم این راننده میرفت که ما اصلا دیگه خوابمون برد دیگه توی اتوبوس آخر شب. یادمه که نگه داشت بین مسیر که بریم دستشویی. آقا نگم برات، نگم که حالا فکر کن دیگه نسکافه رو خوردی، اون بیسکویت و کیک و اینا رو هم خوردی، دیگه همه چی کار شیک شده، اون تو قاطی پاتی شده دیگه، الان دیگه هم یکو داری هم دو رو. رفتیم تو توالت، من نگاه کردم که اینجا چرا نه شیر آب هست نه هیچی نیست، فقط یه دونه پارچه آب شبیه این پارچه دوغه گذاشتن اون گوشه و توش آب بریزی با همون هم خودتو بشوری. گفتم خدا این دیگه چیه، چرا آفتابهاشون این شکلیه، لام هستبا این چرا لوله نداره؟ خلاصه اون اولین جایی بود که تو ذوقم خورد، گفتم بابا این چه وضعشه، اینا مسلمونن، این که شتک میکنه آدم بخواد آب بریزه پشتش خوشو بشوره. من 5-6 بار خلاصه اون پارچه دوغو پر کردم تا خودم بتونم بشورم و با یه عذاب عظمای خودم بالاخره شستم و دستمال کاغذی خودم خوش کردم و به دلم هم نشست تا رسیدم استانبول. رفتم حموم، یادمه لباسامو عوض کردم ریختم تو ماشین لباسشویی. ولی خب توالت‌ها خیلی تمیز، خیلی مرتب، برعکس توالت سرراهیایی که ما تو ایران داریم اصلا تمیز نیست. آقا اومدیم بیایم بیرون دیدیم که یارو میگه آقا پول بده. من پول چی بدم؟ پارا بده، پارا. اینا رو تابلو زده 1.5 لیر. گفتم 1.5 لیر پول توالت بدم یا دست به آب رفتم یا دستشویی کردم؟ عجبا گرونه، 5000 تومان بدم برای یه توالت. گفتم 100 تومن به ایران، بابا ایران میری مثلا کلا دیگه هر چقدر بخوای دلت بخواد میندازی اونجا، نیازی نیست دیگه حتما 1.5 لیر مثلا مبلغ تعیین شده ای نداره. و حالا شاید الان جدیدن اونجا هم دیگه مبلغ تعیین شده گذاشتن، اگه گذاشتن به من بگید. و گفتم 5000 تومان ایران میرفتیم نهایتا 500 تومان میدادیم، چقدر گرونه اینجا. ولی خب توالت‌ها تمیز بود، قشنگ مایه دستشویی بود، میتونستی دستو بشوری، دستمال کاغذی بود میتونستی دستتو خشک کنی، بعضی توالت‌ها حتی خشک‌کنه برقی داشت. این چیزاشون خب میارزید. دیدی اولش آدم میاد ترکیه همش میخواد مثلا بشمره همه چی رو تست کنه ببینه این چقدر هزینه کرده، 2 لیر اینجا 2 لیر میشه، چرا همش آدم توی مقایسه ایران با ترکیه است که مثلا الان 2 لیر من ضرب در 3000 تومان کنم 6000 تومان مثلا دادم یه دستشویی رفتم مثلا، یا اینجا مثلا 6000 تومان دادم یه آب گرفتم خوردم، همش تو این مقایسه تا اینکه به هر حال یه مدتی میگذره و دیگه به درآمدزایی میرسی تو ترکیه، برای خودت کسب درآمد میکنی دیگه، اون موقع دیگه تو این فکرا نیستی دیگه، به نرخ همین ترکیه در میاری و خرج میکنی. اما اولش که آدم میاد همش داره مقایسه میکنه ببینه که چقدر هزینه کرده، کجا هزینه شده، واسش خیلی سخته. قسمت دوم این برنامه رو از دست ندید و حتما اون رو تماشا کنید. اگر خوشتون اومد لایک کنید، کامنت بذارید و دکمه سابسکرایب رو هم بزنید.